قصه آن صوفی که زن خود را بیگانه ای بگرفت. صوفی آمد به سوی خانه روز، خانه یک در بود و زن با کفش دوز. جفت گشته با رهی خیش زن، اندران یک حجره از وسواس تن. چون بزد صوفی به جد در چاشگاه، هر دو در ماندن نه حیلت نه راه. هیچ معهودش نبود کو آن زمان، سوی خانه باز گردد از دکان. قاصدا آن روز بی وقت آن مروع، از خیالی کرد تا خامنه رجوع. اعتماد زن بران کو هیچ بار، این زمان فاخامنه نامد او زکار. آن قیاسش راست نامد از قضا، گرچه ستار است هم بدهد سزا. چون که بد کردی بترس آمن مباش، زان که تخم است و برویاند خداش. چندگاهی او بپوشاند که تا آیدت زان بد پشیمان و حیا. عهد عمر آن امیر ممنان، داد دوزی را به جلاد و اوان. بانگ زد آن دوز که میره دیار، اولین بار است جرمم زینهار. گفت عمر هاش لله که خدا، بار اول قهر بارد در جزا. بارها پوشد پی اظهار فضل، باز گیرد از پی اظهار عدل. تا که این هر دو صفت ظاهر شود، آن مبشر گردد این منذر شود. بارها زن نیز این بد کرده بود، سهل بگذشت آن و سهلش می نمود. آن نمی دانست عقل پای سست، که سبو دایم ز جون آید درست. آنچنانش تنگ آورد آن قضا، که منافق را کند مرگ فجا. نه طریق و نه رفیق و نه امان، دست کرده آن فرشته سوی جان. آنچنان کین زن در آن حجره جفا، خوش شد او و حریفش زبتلا. گفت صوفی باب دل خود کید و گبر، از شما کینه کشم لیکن به صبر. لیک نادانسته آرم این نفس، تا که هر گوشی ننوشد این جرس. از شما پنهان کشد کینه محق، اندک اندک همچو بیماری دق. مرد دق باشد چو یخ هر لحظه کم، لیک پندارد به هر دم بهترم. همچو کفتاری که میگیرندشو، قره آن گفت کین کفتار کو. هیچ پنهان خانه آن زن را نبود، سمج و دهلیز و ره بالا نبود. نه تنوری که در آن پنهان شود، نه جوالی که حجاب آن شود. همچو عرصه پهن روز رستخیز، نه گو و نه پشته نه جای گریز. گفت یزدان وصف این جای حرج، بحر محشر لا ترا فیها عوج.